درود بچه ها. تو کانال نابالیسم مدرن، عرفان شمنیسم کاستان دارو بر اساس آموزه های دونخوان در یک چارچوب فنی معرفتی مورد بررسی قرار میدید. خب بچه‌ها، تو ویدیو قبل یه نمونه از بی‌عملی تحت عنوان سکوت درونی رو واسهتون تشریح کردیم. الان میخوام به یکی دیگه از مؤلفه‌های مهم انضباط مسیر جنگجو بپردازم که همانا حرکات جادویی هستش یا همون نسخه مدرنش تنسگلیتی. بعدش میرسم به سایر مؤلفه‌ها. مثل چی؟ مثل رویابینی یا مرور دوباره. حالا باز یه جلسه مجزایی باز باید متمرکز شم قشنگ بهشون بپردازم. اینا دیگه جزو دم دست ترین مؤلفه‌های انضباطی که شما باید براشون برنامه بریزید و هر چه زودتر وارد حوزه عملیتون بکنید. حرکات جادویی خیلی میپرسن که چیا مثلا در اولویته. ببینید برای انسان‌های عادی همون بهتر ترتیبی که توی کتاب حرکات جادویی اومده برای شناخت اولیه فعلا دونه دونه حرکات رو انجام بدن، در عمل یاد بگیرن. دقت می‌کنید. اما برای سالکان دیگه واضحه دیگه، چون کار کردن اون چی که در اولویت حرکات مربوط به قصد، مرکز تصمیمات، سری وست‌وود اینا هستش. آماده کردن قصد هم برای اتصال به روح خیلی مفیده. مرکز تصمیمات هم که میگم برای رهایی از تسلط بیگانه، شکستن بندهای تفسیری ذهن. دقت میکنیم. سری وست بودم که خودم به شخص خیلی تأکید میکنم برای همه جنگاوران مدرن. دلیلش اینه که به کالبد انرژی شما استحکام میده. یعنی اولا که مثلا کالبد انرژی ما یکی پس از دیگری در داغونه. خب می اول باید ساخته بشه دیگه، شیپ تخم مرغیش یک حالت منسجمی بگیره. شما از حرکات وست وود خیلی راحت میتونید متوجه شید که این داره شکل تخم مرغی ما رو به انسجام میرسونه. اگر خودتون رو به شکل تخم مرغ تصور کنید، دونه دونه این حرکات داره چکشکاری میکنه کالبد انرژیتون رو. یکی دو تا حرکت هم هست به همین اسم، پتکاری یا شکل‌دهی به کالبد انرژی. اینا حرکات خیلی مهمی هست. شایسته هستش که برنامه بریزید روزی حداقل 20 دقیقه، دیگه کمش دیگه 20 دقیقه. شما اگر هر جایی که وقت فراغتی به دست میارید یه 2 دقیقه 3 دقیقه بخواید در طول روز توی اوقات فراغتتون چند تا حرکت بزنید، حالا هر جا که هستید سرجم بزنید، نیم ساعت میشه دیگه. کف ماجراست. مورد دیگه‌ای که خیلی سوال میپرسن مکان و شرایط مناسب برای تمرینه، که اینو بهتون بگم بهترین حالت تمرین لخت یا اوریان هستش. چرا؟ چون فاصله دابل از کالبد مادی تو این حالت مینیمم میشه، یا چگالی تونال کمینه هستش. و در مورد محیط هم شمنان کهن که توی طبیعت هم حتی اجرا میکردن، ولی مراقب باشید که مقابل جریان‌های باد حداقل این تمرینات رو انجام ندید، به خاطر اینکه عرق میکنید و از طریق عرق ممکنه موجود جذب شه. کار ندید. خیلی واسه همین توصیه میکنن توی محیط‌های سربسته تمرین بکنید. میل خودتونه. فعلا در همین حد بگم و بعدتر توی ویدیو تخصصی تری بیشتر به این مقوله میپردازم. اینم از حرکات جادویی که مهمه که به طور موازی با سایر اصول انضباط پیش بره. و در مورد سایر مؤلفه‌های انضباط من خدمتتون یک کم بگم. بحث انضباط دیگه داریم تکمیل میکنیم و ببندیم دیگه داستانش رو. 2 مؤلفه کمین و شکار و رویابینی، اینها ستونهای اصلی انضباط برای یک جنگجو هستن. کمین و شکار The Art of Stalking و رویابینی The Art of Dreaming. درست؟ بر حسب تئوری پیوندگاه اگر بخوایم حرف بزنیم، کمین و شکار منجر به استقرار پیوندگاه میشه، رویابینی منجر به حرکت و سیالیت پیوندگاه میشه. فرض مثال الان همه ما توی جهان فیزیکی داریم زندگی میکنیم، درست؟ 8 میلیارد انسان روی کره زمین وجود دارند که دقت اول رو در حالت بیداری قصد کردن. یعنی پیوندگاه ما در واقع در موضع همیشگیش مستقره که ما یک جهان فیزیکی رو خلق کردیم و به طور مشترک درش زندگی میکنیم دیگه، درسته؟ به زبان کمین و شکار یعنی چی؟ یعنی 8 میلیارد موجود چگالی سوم در دقت اول اومدن این جهان فیزیکی رو کمین و شکار کردند بچه‌ها. برابر این کمین و شکار یه کاریه که از دوران کودکی به ما یاد میدن انجام بدیم. منتها فقط یک کمین و شکاره. این کمین و شکاری که ما داریم میگیم هنر کمین و شکاره، یعنی شما بلدید هر چیزی رو کمین و شکار کنید. به زبان بی‌عملی میشود بی‌عملی تعامل عادی با محیط، با هر موجودی.
میتونه محیط باشه، میتونه یک موجود ارگانیک باشه، میتونه غیر ارگانیک باشه، هر نوع تعاملی که شما میتونید داشته باشید که به استقرار پیوندگاه در یک موضع خاص منجر میشه. رویابینی فنی هستش که پیوندگاه ما رو سیال میکنه، یعنی حرکت میده به مواضع مختلف که ما قبلا اشاره کردیم. به زبان بی‌عملی میشود بی‌عملی خوابیدن. خیلی جالبه که این 8 میلیارد انسان این رویابینی رو به طور ناخودآگاه دارند. تفاوت این رویابینی با اون بی‌عملی مقدماتی انسان‌ها چیه؟ اینه که ما این عمل رو آگاهانه انجام میدیم، یعنی بر حسب نیروی اراده ما پیوندگاهمون رو آگاهانه به جایی جابجا میکنیم. دقت میکنیم. حالا بحث مبسوطشون باز بماند، چون جداگونه باید هر کدوم از اینا بپردازن. همینطور کمین و شکار مثلا باعث میشه که رمان یک کاربرد بخوام بگم، شما با کمین و شکار میتونید پیوندگاهتون رو در جایگاه بی‌ترحم مستقر کنید. آقا جان من چه شکلی در جای بی‌ترحم زندگی بکنم؟ جایی که تخلیه انرژی از طریق یک سری احساسات نداشته باشم. چطور؟ با کمین و شکار. حالا اصولش رو میگم. فرضاً در تعامل با خرده ستمگر ما کمین و شکار میکنیم. اینا کاربرداشه دیگه. برای رویابینی هم حالا مثلا اشاره کنم دیگه، شما میایید حرکات تنسیلیتی مرتبط با هنر رویابینی رو انجام میدید که اون قضیه خواب دیدن ناخودآگاه شبانه رو تبدیل به یه چیز ارادی و آگاهانه بکنید. و برای این قضیه یک نکته کلیدی رو که باید مد نظر داشته باشید همون ذخیره انرژی جنسی که من بهش خواهم پرداخت. اون قضیه رویابینی خیلی طولانیه. همینطور دوباره باز برگردم به کمین و شکار. مهمترین عنصر کمین و شکار برای اون دسته از سالکانی که وظیفه استاکینگ رو در گروه‌های ساحلی بر عهده داشتند فن مرور دوباره از بچه‌ها، ریکپیچولیشن، که این رو هم باز باید جداگونه بهش بپردازم. حالا اگر بخوام یه توضیح اجمالی بدم، مرور دوباره یعنی چی؟ به زبان بی‌عملی یعنی بی‌عملی زندگی عادی، بی‌عملی زندگی روزمره. و در تعریف شما میبینید که میگن باز تجربه خاطرات تاریخچه شخصی، چیزی که باعث میشه دیگه پروازگر به ما نپره. یعنی چی؟ یعنی مثلا ما الان داریم زندگی میکنیم، الان که سال کلاسی میدن بخشی از زندگی ماست. دور و بر ما پر از پروازگر. یکی از راههای کات کردن ارتباط پروازگر با پیله انرژی ما همین مرور دوباره است، چیزی که پیله انرژی ما رو اصطلاحاً تلخ میکنه براشون. مرور دوباره کاری که میکنه اینه پیوندگاه رو به یک موضعی که در گذشته شخصی تجربهش کردیم حرکت میده و دوباره تجربهش میکنیم. این قضیه باعث میشه که ما دیگه تعامل انرژتیکی که با پروازگر در دقت اول داریم رو قطع میکنیم، چون داریم میریم به موضعی از نقطه تجمع که تجربه شده دیگه. اونا تجربه شده و تمام شده و الان میخوایم به حال اون تجربیات نقل مکان کنیم. میشود سفر زمانی، در واقع میشه جابجایی پیوندگاه از نوع شیفتینگ که حالا کار ندارم. نوعی خودش هم حرکت پیوندگاه داره هم استقرار پیوندگاه، یعنی هم یک نوع رویابینی توش هست هم یه نوع کمین و شکار. دقت میکنید. ولی خب تاسک مرور دوباره مختص کمین کنندگان شکارچی بوده در گروه‌های ساحلی. اینو حالا خواستم داخل پرانتز بهتون بگم. شما بنابراین سفر زمانی میکنید، پیوندگاه رو جابجا میکنه به یک موضع تاریخی شخصی، یک جابجایی درونی به عمق پیله هست و خاطرات رو باز تجربه میکنی، مرور میکنی اصطلاحاً. نکته‌ای که میخواستم بگم اینه که در مورد پروازگر بود. این قضیه باعث میشه که دیگه شما گفتگوی درونی نداری، شما چیزهایی رو که در خودت داری فقط داری مرور میکنی. پس پروازگر اینجا حملاتش متوقف میشه، میگه تو به من نیازی نداری دیگه، در صورتی که الان ما برای زندگی کردن به پروازگر نیاز داریم در دقت اول که افکارشون رو به ما بدن، که قضاوت‌ها رو بدن، باعث بشن ما عمل کنیم و الی آخر تاثیر میذارن دیگه، که این دقت اول رو نگه داریم، اینجوری فیکس کنیم. 8 میلیارد نفر آدم طعمه این پروازگرانن که این واقعیت معمول رو برپا کنن در طول اوقاتی که بیدار هستن. بنابراین مشخص شد دیگه چه شکلی آلودگی غیر ارگانیک کاهش پیدا میکنه با مرور دوباره. با همین مکانیزمی که خدمتتون درک کردم، شما میری به گذشته شخصی و دیگه پروازگر دیگه به وجودش نیازی نیست. این قضیه باعث میشه که تا کالبد مرورتون از انگشتان پاتون هی کم کم میاد بالا، کم کم میاد بالا. برای کسی که قشر اعظم زندگیش رو مرور دوباره کرده، تقریبا میتونیم بگیم که اون پیله انرژی ما تا سطح زانوها میاد بالا. از این نقطه به بعد دیگه پروازگر ما رو نمیلیسه اصلا.
که چند سالکی تقریبا در آستانه از دست دادن فرم انسانیش قرار میگیره که حالا من فعلا کاری باهاش ندارم. برای سالکان مدرن رسیدن به چنین آستانه‌ای واقعا سخته. ولی خب مرور دوباره هست دیگه، روش‌های مدرن مرور دوباره هست، مثلا تایش آبلار که توی اتوبوس مثلا میشه همونجا رو صندلی مرور میکرد، یا کارلوس کاستاندا که میگه در حین غذا خوردن، دوش گرفتن، پیاده روی، اینا میشن مرورهای مدرن. همینها هم انرژی رو ذخیره میکنن. درسته کامل منجر به قطع گفتگوی درونی نمیشن، اما تاثیر دارن. خود کارلوس که توی یکی از مصاحبه‌هاش گفت من 2 مدل مرور دارم. حالا اون تیپ خودشه دیگه، هر کسی مختار روش خودش رو داشته باشه. یه مرور کلی انجام میداد کل زندگیش رو، حالا خاطرات تیکه تیکه، و یه مرور سالانه، یعنی هر سال که تموم میشد در کنار مرورهای کلی زندگیش یه مرور سال اخیر رو هم انجام میداد. اینها روش‌های مدرنن دیگه. اما خود قضیه مرور باز روشش بمونه. کلی بخوام بگم اینه که همونطور که دون خوان هم توصیه میکنه، شما از خاطرات اخیر شروع میکنی، یک لیستی از افرادی که در زندگیت باشون تماس داشتی، ملاقات کردی و ارتباط و تعامل برقرار کردی رو تهیه میکنی، از تعاملات اخیرت شروع میکنی، اونا که بیشترین انرژی و احساسات رو درگیر کردن و منجر به تخلیه و آزادسازی انرژی شدن، اونا رو مرور میکنیم تا میرسی به موارد قدیمی تر. کلید اصلی در مرور دوباره تنفس، باز فقط دارم اشاره میکنم، حالا اینا قضیه داره بر خودش. این که به موازاتش هم حرکات تنسیلیتی مرتبط رو انجام بدی تحت انضباطت، خودش مهمه دیگه. برید میبینید که چقدر اساسی تحریزی یک انضباط منسجم برای رسیدن به تک تک این مؤلفه ها. و نکته دیگه‌ای هم که در این رابطه یادم یکی از بچه‌ها هم پرسیده بود، اینکه مرور دوباره در ارتباط با چه موجوداتی باید باشه. فقط در مورد انسان‌ها؟ خب اگر بخوایم خیلی دقیق بشیم، نه، اون چیزی که در اولویت موجودات هم نوعه، یعنی همین انسان‌ها، درسته؟ و ما در اولویت انسان‌های حال حاضره، بعد میره تا انسان‌های گذشته. بعد از انسان‌ها نوبت میرسه به موجودات ارگانیک دیگه، مثل حیواناتی که باشون سر و کار داشتیم. بعد میشه گیاهان، درختان، اونایی که باشون تماس داشتیم. بعد میرسه به جماد، مکان‌هایی که درش بودیم. بعد میرسه به دقت‌های منفی، فیلم‌هایی که دیدیم، نمیدونم موجوداتی که در دقت‌های منفی تجربهشون کردیم، بازی‌های کامپیوتری که تجربهشون کردیم. اینا برای مدرنن، حالا قدیمی‌ها که نبود. برای سالکان کهن که چنین قضیه‌هایی اصلا وجود نداشت. و بعد از اون میره سراغ موجودات غیر ارگانیکی که باشون تعامل داشتیم توی رویابینی. این میشه recapitulation in dreaming. اینا دیگه خیلی فن‌های پیشرفته‌ایه که من خودم هنوز انجام ندادم، فقط به غیر از چند مورد تصادفی که کار ندارم. یعنی شما توی رویابینی مرور انجام بدی. حالا برخی از مکاتب دیگه مرورهای خیلی کلی تری هم دارن، یا جنگاوران مدرنی که توی چرخ زمان تاریخچه سیاره زمین رو مرور میکنن تا آزاد کنن، که حالا اون به نقشه نابال کارلوس برمیگرده و نمیخوام واردش بشم و الی آخر. پرسیدن که در مورد مرور دوباره نوشتن خاطرات روزانه خوبه. پس این سوال مشابه رویابینی هم داره. از من پرسیده بودن آیا برای رویابینی نوشتن رویاهای عادی خوبه، کمک کننده است؟ پاسخ به هر دو سوال در اوایل تجربیاتتون مثبته. یعنی چی؟ یعنی برای کسی که هنوز رویا ندیده، یعنی آگاه نشده تو رویا، خوبه که رویاهاش رو اول بنویسه. اما بعد از مرتبه‌ای که دیگه خیلی پیشرفت کرد، دیگه باید بذاره کنار، باید مستقل شه. یعنی فقط به حافظه انرژتیکش تکیه کنه. این یک تریکه، یک حقه است که شما پیوندگاهتون رو تحریک بکن. به همین ترتیب برای مرور دوباره هم خوبه که شما خاطرات رو بنویسید. اما از اون طرف وقتی که دیگه خبره شدی توی جابجایی پیوندگاه به مواضع درونی و عمق پیله، دیگه باید بذاریدش کنار نوشتن خاطرات رو که تداخل پیدا میکنه با ثبت تاریخچه شخصی. دقت فرمودید؟ پس اوایلش خوبه تا پیوندگاهتون رو تحریک کنه در ارتباط با اون فن مورد نظر. اما از مرتبه به بعد یک سالک باید فقط به قصد شخصی خودش و کالبد انرژی خودش اکتفا بکنه. نوشتن مال ما نیست. دقت میکنیم ما هم زمانی نوشتیم دیگه، الان هم کمک میگیریم ولی تکیه نمیکنیم. یادتون باشه ببین کلید اصلی کجا؟ هدف ما تقویت حافظه انرژتیک دیگه.
نکته‌ای که وجود داره بچه‌ها اینه که کالبد انرژی یک خاصیت عجیبی که داره، اینو روانشناسا هم در حوزه ناخودآگاه انسان این قضیه رو میان تحلیل میکنن. اینه که هر چیزی که شما تجربه میکنی برای اولین بار یک کپی کامل و بی عیب و نقصش در کالبد انرژی شما ذخیره میشه. در پیله تخم مرده شما به شکل یک پرتوهایی بایگانی میشه. هر خاطره‌ای که تجربه کردید پس یک کپی کامل و بی عیب و نقصش وجود داره. پس مسئله اینه که شما فقط پیوندگاه رو به موضع مربوط جابجا کنید تا اون یادآوری بشه. بنابراین نگران نوشتن نباشید. اما اقسام این تریک ها رو که به کار میبرن تو هوا نوشتن و یا اصلا نوشتن، یا من تو خواب تو رویاهام می نوشتم بعضی از سکشن های کتابم رو، اینا همه تریکن، یعنی حقه‌ان. خلاق باشید، از این حقه ها به وفور میتونید بزنید. اما شما نمیخواد خودتو درگیر گفتگوی درونی کنید. شما یک بار مرور اجمالی میکنید، اما اینکه کافی نیست. مرور هرگز پایان نمیپذیرد. اینو یادتون باشه. من بارها شده یک سکانس رو 10 بار، 20 بار، 30 بار هم مرور کردم. اما در هر مرحله جزئیات بیشتر خودش میاد. یعنی شما باید اجازه بدید که پیوندگاه خودش به یاد بیاره. دقت میکنه؟ این باعث میشه که پیوندگاه درست در موقعیت دقیق اون تاریخچه شخصیت قرار بگیره. اما هرگز خودت رو درگیر گفتگویی درونی نکن. ممکنه در تلاش‌های اولیه بخوای بنویسی چیزهایی مثل همین سوالی که دوست ما مطرح کردن، خاطرات رو بنویسی. اینم نوعی بازگویی دیگه، دامن میزنه به گفتگوی درونی. یا شما مثلا بسنده نمی‌کنی به نوشتن اسم اون شخص، اون خاطره رو دوست داری مثلا در حد یک صفحه هم بنویسی. این هم یک روش مدرنه اگر برای تو کار میکنه. اما مرور صحیح اونی هستش که دیگه میری توی لاک خود تجربه. یه چیزهای حالا فیلتر میشه، اون حد که یادت بیاد دقیقاً باز تجربه میکنی. بعد در مرورهای بعدتر مرور واضح تر میشه. شما میبینید که تجربت درخشانتر میشه. جزئیات بیشتری به خاطرت میاد، بعد باز تجربه میشه. اون دیگه در عمل انجام میشه. مهم اینه که شما انجامش بدید در عمل. بنابراین هر روش مدرنی که براتون کار میکنه رو تست بکنید. خب بچه‌ها دیگه خسته نباشید. برای ویدیوهای بیشتر کانال نوالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. برای حمایت از ما هم لایک و کامنت فراموشتون نشه. در پیوند با روح باشید.